ساخت یک کانال آبی در ولسوالی نمکاب ولایت تخار. این کانال آبی ظرفیت انتقال چه مقدار آب را دارد؟ با تکمیل شدن این کانال از تخریب بزرگترین معدن نمک در ولایت تخار جلوگیری می شود. با ایجاد این کانال چه سهولت‌هایی برای باشندگان این ولسوالی فراهم می شود؟ و دیدگاه مسئولین ساخت این پروژه در ولسوالی نمکاب. لازمي کوشش کوي ترڅو په ښه کوالټي باندې دا پروژه سرته ورسوي. عبور رودخانه نمکاب در ولایت تخار در شمال شرق افغانستان از میان معدن‌های نمک باعث شده که مقدار زیاد نمک با آب رودخانه حل و بعد به زمین‌ها و کشتزارهای مردم را به شوره‌زار تبدیل کند. رودخانه نمکاب از کوههای ولسوالی خوست و فرنگ ولایت بغلان در شمال افغانستان سرچشمه می‌گیرد. با تعیین نمودن کیلومترها به ولایت تخار به هزاران هکتار زمین زراعتی می‌ریزد. آب این رودخانه با عبور از معدن نمک به دلیل حل شدن مقدار قابل توجهی نمک در آن باعث شوری آب ده‌ها روستا شده و کشتزارهای مردم را نیز خشک کرده است. در این روستاها تنها کشاورزی صدمه ندیده، ساکنان محل با شور شدن آب رودخانه برای پیدا کردن آب شیرین باید راه طولانی را بپیمایند. در این روستاها کودکان و نوجوانان هر روز صبح زود مجبورند برای تأمین آب شیرین با قطار از الاغ‌ها به سوی رودخانه فرخار حرکت کنند. تأمین آب شیرین اکنون برای خانواده‌ها که در مسیر این رودخانه قرار دارند به یک مشکل جدی تبدیل شده است. دولت پیشین برای جلوگیری از شور شدن آب این رودخانه نیز تلاش‌هایش را کرد. یک بستر مصنوعی ایجاد کرد که تا نمک‌های آب این رودخانه شور نشود، ولی دیوارهایی که برای این منظور ایجاد شده بود بعد از 6 ماه فرو ریخت. مردم محل میگویند که حکومت با همکاری بانک توسعه آسیا حدود 1.5 میلیون دلار را برای این کار هزینه کرد، ولی عمر دیوارهای ساخته شده فقط 6 ماه بود و بس. ساکنان ولسوالی نمکاب مدعی هستند که پول اختصاص داده شده برای این طرح حیف میل شده بود. حالا حکومت امارت اسلامی تصمیم گرفته است تا برای انتقال آب این دریا برای آبیاری کشتزارهای این ولسوالی و تأمین آب آشامیدنی برای باشندگان این ولسوالی کانال آبی احداث کند تا آب دریا با معدن نمک تماس نداشته باشد، تا آب دریا شور نشود و هم از تخریب معدن بزرگ نمک در این ولسوالی جلوگیری شده باشد و هم برای مردم این ولسوالی آب آشامیدنی فراهم شده باشد. برای همین کار احداث تغییر مسیر 1.2 کیلومتر کانال نمکاب ولایت تخار را به اجرا بگذارد که کار این کانال از سوی ریاست ساختمانی هلمند شرکت انکشاف ملی و پیش برده می شود و کار این کانال به شدت جریان دارد. این کانال به طور اساسی با معیارهای جهانی ساخته می شود که در ساخت آن از عایق به نام جیو ممبران و جیو تکستایل کار گرفته شده است. برای جلوگیری از تخریب آن توسط سیلاب‌ها، قالب‌های سیمی و معیاری ساخته شده است. انجینران ساخت این کانال میگویند کار این کانال به زودی تکمیل خواهد شد و به بهره برداری سپرده می شود. لازمي کوشش کوي ترڅو په ښه کوالټي باندې دا پروژه سرته ورسوي. نو موږ هم ورسره همکاري کوو. باشندگان این ولسوالی از این کار امارت اسلامی تقدیر نموده و میگویند این کانال باعث پیشرفت و ترقی باشندگان این ولسوالی از نگاه زراعتی و اقتصادی می شود.
معدن هم محفوظ میمونه و دیگه که زراعتشون هم دیگه محفوظ میمونه، دیگه آب شیرین که رفت دیگه انشالله زندگی مردم بسیار خوب میشه. این کانال که آب آشامیدنی و زراعتی بخش‌هایی از ولسوالی نمکاب ولایت تخار را تأمین می‌کند، با گذشت از ساحات معدنی آب آن شور و غیر قابل نوشیدنی بود، ولی با اثر تلاش‌های شرکت انکشاف ملی کار تغییر جهت‌دهی آن آغاز گردیده است. این پروژه 1200 متر طول، 12 متر عرض و ظرفیت آبیاری بیش از 11,000 هکتار زمین را دارد. و خود کانال که از عرضش 12 متر است، پشتای پایینش که از 11.5 متر سرش. پروژه یاد شده شامل کندنکاری زمین، برش کوه و تغییر مسیردهی آب می باشد که هزینه آن از طرف اداره ملی تنظیم امور آب پرداخت می گردد. این پروژه در حال از سوی شرکت انکشاف ملی تطبیق می گردد که همکنون پروژه های مختلف شامل بند و انهار از سوی این شرکت ادامه دارد که شمار آن و بهره برداری نیز سپرده شده است. ولسوالی نمکاب یکی از ولسوالی های ولایت تخار است که شرقاً در ولسوالی چاآب از طرف شمال به مرکز ولایت، از طرف جنوب شرق به ولسوالی ورسج و از طرف جنوب غرب به ولسوالی فرنگ ولایت بغلان پیوست می باشد. مرکز ولسوالی نمکاب الا مرکز ولایت تخار 24 کیلومتر فاصله دارد. طبق احصایه ریاست صحت عامه ولایت تخار، نفوس ولسوالی نمکاب هم از ذکور و اناث 18,000 نفر بوده می باشد. ولسوالی نمکاب دارای 42 قریه خرد و بزرگ می باشد. فیصدی اقوام ساکن این ولسوالی 60% هزاره، 39.5% تاجک، 9% ازبک و گجر می باشد. پیشه و شغل اصلی باشندگان این ولسوالی زراعت و مالداری می باشد. این ولسوالی دارای 9,000 هکتار زمین للمی می باشد. وضعیت امنیتی این ولسوالی فعلا خوب است و مردم از دولت راضی هستند. تهدیدات خاصی وجود ندارد. نبود مصروفیت کاری برای مردم این ولسوالی مشکلات اقتصادی را به بار آورده است که با تکمیل شدن این پروژه آبی زمینه کار برای صدها خانواده فراهم می شود که باعث رشد اقتصادی باشندگان این ولسوالی می گردد.